تقویت بحران اقتصادی بحران را کردن فجایع جهاد کلان بزرگی ما که علیه اشغال آمریکا بود و پایان رسید، جهاد آبادی کشور خود آغاز می‌کنیم و خود مهدوی صاحب محترم وظیفه داریم که اول کاری که میکنیم در بامیان که مطمئن ما در مغارش آنها از مغارب میکشیم، برشان شهرک آباد میکنیم، برشان خانه میسازیم و آنها را آباد میکنیم. این وعده رو باید داشته باشیم. افغانستان استقلالی نداشت. تمام مقدرات سیاسی، نظامی، اجتماعی، فرهنگی و اقتصادی سرزمین و کشور ما توسط سفارتخانه‌های خارجی رهبری و مدیریت می‌شد. و کسانی که در جایگاه رهبری کشور نشسته بودند در حکم مأموران و مزدوران این سفارتخانه‌ها عمل می‌کردند. هیچ قوم در افغانستان قوم دیگر را حذف کرده نمی‌تواند و سیاست‌های حذفی در طول تاریخ در افغانستان شکست خورده، همون گونه که تجاوزات شکست خورده است.